سلام عرض میکنم به همه ملت عزیز ایران. ملت عزیز ایران، کار بزرگی انجام دادید، ایران رو سربلند کردید. دشمنانی که در برنامه‌ریزی های خود به دنبال تسلیم ملت ایرانند مایوس شدند. این انسجام ملی خیلی قیمت داره، خیلی با ارزشه. یک ملت بیان خیابان ها یک حرف واحد، یک شعار واحد، یک مطلوب واحد رو تکرار کنند، این خیلی با ارزش. من از همه ملت ایران تشکر میکنم و درود فراوان خودم رو برای یکایک آن کسانی که در این اجتماع عظیم میلیونی کشوری حضور داشتند تقدیم میکنم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. که ما خیلی دلتنگیم ولی هنوز ما نتونستیم یه عزاداری درست حسابی برای آقامون بکنیم. یعنی هی مجبور بودیم هر بار که یه دلمون میشکست و گریه کردیم مجبوریم با آستینامون اشکامون رو پاک کنیم، بعد دوباره بلند شیم سر پا وایسیم بگیم مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل. ما سینه هامون داغ داره و فقط دلم میخواد به آقام بگم که الهی من فدات بشم. این ملت به خودی خودشون هیچ کاری نکردن، این روح توئه که داره جریان پیدا میکنه، این ملت رو میاره. این روحیه که داره تو قلب ها میخروشه میجوشه و این ملت رو میاره توی صحنه، حرکت میده، جریان میده و من واقعا این مایی که باید تشکر بکنیم از آقا.